تو همطوری کم گرفت. خب ظاهرا دیگه رسیدیم به آخر خط، پایان، the end. بالاخره هر چیزی تموم میشه، مثلا همین فیلم. آخر همین فیلم هم مینویسه تمام شد. دوران مدرسه‌ام تموم شد، اما دارم فکر میکنم چه چیزی ازش یادم میمونه. ولی فکر کنم کم کم دیگه همه چیز از یادمون میره. آخه همین دیروز اسم یکی از بچه‌ها رو اشتباه گفتم. یه روزی هم میرسه که چهره دوستامو فراموش میکنم. ممکنه یه بار از کنار هم رد شیم و دیگه حتی همدیگر هم نشناسیم. قراره بیفتم تو مسیر زندگی بزرگسالی و دیگه شاید سالی یه بارم به زور مسیرم به مدرسه بیفته. تنها چیزی که قراره بمونه چند تا فریم و عکسه. همین. و البته یه چیز دیگه، اون عدد. علی توضیحی الان موقعیت چه؟ بعدا بچه‌ها می‌بینن والا شام گفتن که اومده نتابه وایس یه لحظه زمین فهمید ببین چیزه نوترشیشمون استرس داره. ببین اونو باشکوه این زنه که فعلا که با هم ولی یه لحظه‌ایه بالاخره. با میگه اینا برو من نگاه نشستیم 200 آره اونا وقت خودم چه؟ چه دیگه؟ اینقدر به تلقین میکنن استرس داری الان واقعا یه استرسی گرفت. نگران آرادم بچه میگم نه تو دیدیم؟ نه شاید بعداً خیلی اتفاقا بیفته، ولی هنوز اونقدر نگذشته که با یه عدد، یه رشته، با اسم یه دانشگاه همه چیزو فراموش کنیم. بذار خرابش نکنیم. بذار برگردیم عقب، از نو شروع کنیم. من ارفان فرهادی هستم، دانش آموز دومه. فصل تابستون دوباره گرممه، تو کوچه آسفالتا بازم فرشمه، میکنه خوب آفتاب داغ پوستم و زهره صدا میزنم و دوستم و همون که صد برنامه ریختن براش، میره تابستون کلاس اسکواش، صبحای زود میره کلاس شنا، جمعه ها با بچه ها کوه دنا، از را کلاس اتوکد شب ها برد تو پرکاری همه رو اون از رو برد، اینه که فقط زهرا میرم سراغش، کلر خورشید میکنه چه داغش. ما بگم یک رازی ندارم هم بازی، یه رفیق خوب و فابریک و گل آدم سازی، ما بگم یک رازی ندارم هم بازی. شب اول مهر شب عجیبیه. شبیه که استرس و شوق و ترس و هیجان و حسرت با هم قاطی میشن. انگار که جنگجویی باشیم که فردا باید به میدون بره و حالا باید با عزیزانش فدا کنه. زره و نیزه‌شو آماده کنه و در حالی که معلوم نیست فردا شب زنده باشه به خواب بره.
بابا اما صبح که بشه میگم ایجاد نظم در مورد موبایل است. بعد دیگه تذکر نخواهیم داد. صبح که بشه دوباره تو صف صبحگاه زیر آفتاب نرم ولی هنوز گرم اول مهر ایستادیم. عجل و نظام میدیم و آماده میشیم که یه آقایی بیاد بگه دیر نه این سر کلاسا. آقا مگه نگفتم عجل و نظام؟ آقا مگه با شما نیستم؟ امیر محمد گلکار. صبح که بشه دوباره تو صف داریم همدیگه رو هول میدیم یا از روی کرم داشتن پا میذاریم روی کفش نوع همدیگه تا خاکی بشه. صبح که بشه مدرسه شروع شده و دیگه همه چیز میفته رو دورتون. اما با این همه نسبت ما و مدرسه چیه؟ وقتی حرف از مدرسه میشه یاد چه چیزی میافتیم؟ اول از همه ما میخوایم از شما تشکر بکنیم که بدون هیچ مقدمه حاضر شدیم و ما مصاحبه بکنیم. مدرسه جای تعلیم و تربیت و عبادت، سرزمین عجایب. امسال فعالیت‌های مرکز رو الله یکی از برنامه‌ها اینه که مدرسه رو مجهز بکنیم. مخزن علم. ای کاش تعطیل. خانم من بگو اون روز به نقاشی نده بگید. چرا ناراحتی؟ دلت میخواد گریه کنی؟ چیه مدرسه رو دوست داری؟ داخلش. چیش؟ داخلش. داخلش رو دوست داری؟ چه احساسی داری؟ احساس خاصی ندارم خاله. خوشحال نیستی مگه؟ نه ورشی ما درس هر روز ساعت 6 صبح بیدار بریم مدرسه چه احساس خوشحالی داشته باشی؟ ازت خواهش میکنم بعد رضا برم مدرسه تو قرآن فردا فردا میرم خدا خیلی بده. فلزا همیشه سعی کردیم همشون رو اذیت کنیم. فرق نداره چه درسی چه دبیری. من خواب بودم معلم از دست بچه‌ها عصبی میشه و خلاصه شروع میکنه به دعوا کردن بچه‌ها. من وقتی بلند شدم از صدای معلم یک کمی گیج بودم بلند پرسیدم چطور شده؟ یکی از کنار دستیان گفتن که هیچی تو بخواب. من گفتم حواسم دوباره همون خواب بودم یه بلند گفتم خب نمیذاره که و خب معلم من رو بیرون کرد. آیه دکتر داشتم برفتن سر برای ماشینشن برن اینا بعد بچه گفتم دست سرشون مش میذاشتم چه خبر بودم کی امتحان میگیرین اینا منم یکی زدم کمرش گفتم چه امتحان میگیری ولی شلوغ بود انتظار نداشتم بفهمم تابید یکی گذاشت تو گوشم بعد خیلی پرنده ها اینطوری بچه همه رفتن که من وسط بودم بعد ولی من اونجا دست پیشو گرفتم چرا میزنی مگه چی کارت کردم من تو رو درسته تو گوشم هم میزنی گفت مگه من با تو شوخی دارم گفتم مگه من با تو شوخی کردم واسه چی میزنی تو گوشم میگم امتحان کی میگیری میزنی تو گوشم بعد هیچی حل شد عذرخواهی کرد ازم دست داد قصد تقلب سال سوم دبیرستان بود یه روز گذاشته بودم برای امتحان ادبیات فارسی با حذف ترم دوم شعر حفظی تقلب شد من یه اعتراض بکنم حالا تقلب یادم نیست ولی یه زمانی بچه موبایل آورده بودم من ای نامر ما مدت ها رو که نورده بودم برای واسه بانی رو ببینیم واسه امتحانای مسابقات علمی و اینا بچه ها با زاپیا هاست درست میکردن بقیه 4 تا گوشی وصل میشد بهش بعد عکس میگرفتن از صفحه سوال میفرستادن توی واسه همون واسه گوشی بقیه 4 نفر بقیه بعد سریع شروع میکردن پر کردن ولی خب بچه ها رتبه‌های 1 تا 10 مثلا که همه از کلاس ما بودن
من تاریخ کل 20 نمره رو همه رو از کتاب نشوندم، چی نخوندم. آخر کلاس کتاب قشنگ بغلم باز کردم، همه رو از کتاب نشوندم. یه بار توی راهنمایی از رو دسته اشکان یه لغت دیدم، بعدش هم کلی ناراحت بودم که چرا. راستش من خودم اهل تقلب بودم، هم میدادم هم میگرفتم. تقلب خاطره جالبیه، چون با اینکه میدونم 1000 بار انجامش دادم، اما وقتی بهش فکر میکنم برام ماته، محوه. دقیقاً شاید چون بارها اتفاق افتاده. خاطرات زیادی اینطورین، مثل همین تقلب یا صبحگاه مدرسه. یه سری دیگه اما واضحن، مثل شیطنتایی که کردیم یا اتفاقای بعد. اینکه چطوری مجبور شدیم دروغ بگیم، یکی تکلیفمون رو ننوشته بودیم از کلاس بیرونمون کردن. البته من هزاران تقلب موفق داشتم، اما فقط این یکی اینقدر دقیق یادم مونده. میخوام بگم عمده تجربه ما از مدرسه رو خاطرات مبهم تشکیل میده. حالا وقتی به نسبت خودمون و مدرسه فکر میکنیم، اگه فقط خاطرات واضح و اونایی که ناخودآگاه بیشتر دوست داره رو به خاطر بیاریم، حالا خوب یا بدش هم فرقی نمیکنه. مثل اینه که یه بازی دوست داشتنی رو شب اول مهر ناتموم بذاریم. تو راهنمایی مخصوصا من جشن محبوبم 22 بهمن. عکسم میگیری؟ عکس بعد که فیلم دیدیم صدا داشته باشه امتیاز منفی داره. 10 روز ما قشنگ این کلاس ها رو همه رو می‌بردیم رو هوا. اینا خیلی دوران خوشیه 22 بهمن. کلا دهه فجر رو چون حالتی که مدرسه خیلی رو هوا و اینا و به عید هم نزدیک میشه از اون براش خیلی دهه مناسب. اگه فکر کردیم با یه جشن کلاسی قضیه تمومه، همینجا بگم اشتباه کردیم. این از بازی پارسال بهتر بود.
از بازی پارسال معلم از پارسال بهتر بازی کردن. حتی هنوزم تموم نشده. در واقع یه جام فجری وجود داره که تا 20 اردیبهشت طول می‌کشه. من گذاشتن دروازه‌بان دوم، قشنگ یادم سال دوم راهنمایی هم بودی که بعد اونجا تیممون فکر کنم دوم شد. یه بار اونجا دوم یک. بله با دوم یک. سلام، من نمیدونم واقعا چه بازیه. دروازه‌بان تیم دوم دو سلیمانی. من این بازی رو خیلی خوب یادم میاد. تقریبا مطمئن بودم که قهرمان میشیم. ما میبریم با اینکه 2-1 عقب. فقط اسدیان توپو میگیره. ناس یه شوت توی دروازه و گل. برای تیم دوم دو. گل! بردیم بازی. بلافاصله بعدش هم یه پنالتی گرفت. من با خودم فکر کردم اونی که باید پنالتی قهرمانی رو بزنه منم. البته سر اینکه کی پنالتی رو بزنه بحث بود و خب منم شک داشتم. اینجا چند بار زننده پنالتی عوض میشه اما آخرش کسی که پشت اون توپ وای میسته منم. یه شوت اما توپی که اون توپ برگشت و رفت تو گل خودمون. یه موقعیت تیم مرادیان. ولی تا اینجاش هنوزم خیلی عجیب نیست. قصه وقتی عجیب تر شد که ما 6-3 عقب افتادیم و علی صفار که یکی از بچه‌های 2-1 بود شعار داد توپ تانک فشفشه داور ما دقت کن. خب نه دقیقاً این عبارت ولی شبیهش و منم که اون موقع خیلی عذاب وجدان داشتم شرمندم نگی خود این قضیه رو به معاون مدرسه گفتم. و اونم 2 تا گل به نفع ما گرفت. دارن با هم دعوا میکنن. اعتراض دارن. بازی به اختشاش اینجا الان بحث جنایی شده. 6-3 بودیم. فوش شد. 2 تا گل به نفع چشم. صحنه اختشاشات میگه حاشیه های فوتباله. اینا رو همه شو میگه حاشیه فوتباله. ولی تهش ما باختیم و اینجا هم بچهای اون کلاس دور من حلقه شادی زدن. فرهادی برای زمین اسمتون چیه؟ امیر حسین. نظرتون در مورد بازی چیه؟ بازی خوبی بود. چی بود؟ بعد از بازی مسابقه داریم. سلام. در مورد بازی چی بود؟ بازی فوق العاده بود. تیم 2-2 تیم فوق العاده بود. ولی ما همینجور دیدید 2 گل زدیم 2 گل خوردیم دفاع رو بستیم. داور متاسفانه در ضعیف‌ترین شکل ممکن 2 گل به ناحق یعنی حالا برای گل به 2 گرفتن. کاپیتانای 2-2 در خدمتشون هستیم. در خدمتشون هستیم و باهاشون یه مسابقه کوتاهی مختصر ازشون میگیریم. نظرتون در مورد بازی چی بود؟ ما باختیم دیگه. 3 تا گل بیخود خوردیم. وسط بازی هم یه بازیکن فوش شد که 2 تا گل به نفع ما. اگر فرهادی یه دونه پنالتی رو خراب نمی‌کرد الان بازی به پنالتی. یه پنالتی که بچه‌ها خراب کردن. اونم یه پنالتی خراب کرد. آخرش هم که دیگه. نظرتون در مورد داوری بازی چی بود؟ داوری خوب بود. بازی فوتبال هستیم ازشون یه سری سوال در مورد بازی میپرسیم. نظر شما در مورد کلی در مورد بازی چی بود؟ کلا چرت و پرت. بله. نظر در مورد داوری چیه؟ اونم چرت و پرت. دروازه‌بانا چی؟ خوب. این فیلم‌ها سال‌ها روی دوربین هندیکم مونده. شبی که این فیلم‌ها رو دیدم چیزای دیگه‌ای هم پیدا شد. محمد گوشگی معروف به اکبر مشفیقی. این کتاب از کیست؟ نکس میکنه سوال میزنه تو چشاتو میگه چیه؟ چی میخوای بگی مردانی؟ آقا اجازه میخواستیم بگیم اگه میشه ببخشیده. چیه مردانی؟ اومدی واسطه شی؟ اگه امکان داره آقا. نه خیر ممکن نیست. این پسره بار اول و دومش که نیست. هر روز داره تو مدرسه یه دسته گل تازه به آب میده. این اولین تئاتر من بود. خب این کار درست حسابی که میتونه پیدا
دیدن این فیلم‌ها مثل این بود که زل بزنم به عمیق‌ترین نقطه شخصیتم، به هسته اصلی وجودم. اغلب ویژگی‌های شاخصی که از خودم میشناختم توی یه فایل 1.5 گیگا جمع شده بود. منظورم اینه که اگه این تئاتر نبود، همین فیلم هیچ وقت ساخته نمیشد. یا از دست دادن اون پنالتیه که باعث میشه خیلی وقتا توی تصمیم گیری مردد باشم. میخوام بگم الان توی این لحظه ما هیچی به جز چند تا پاره استخون و خاطراتمون نیستیم. به همین خاطره که اگه خوب توی فیلم‌ها و عکس‌های قدیمی بگردیم، احتمالاً یه چیزایی پیدا می‌کنیم که الان بیشتر از اون چیزی که اون موقع بودن معنا میدن. دوشنبه داده بیدار، هفته دقیق مثل بار، ماهی رفت زیر ما، سیب از رو شاخه افتاد، سیب از رو شاخه افتاد. دویدم و دویدم و دویدم، دوشنبه رو ندیدم ندیدم، دویدم و دویدم و دویدم و دویدم و دوشنبه رو ندیدم و دوشنبه رو ندیدم و ندیدم ندیدم ندیدم. شکلشو توی دفتر مثل یه گل کشیدم، شکلشو توی دفتر مثل یه گل کشیدم. گل تو به کار تو گل دود، یه خورده آبش بده رو بند نازک نور، یه خورده تابش بده رو بند نازک نور، یه خورده تابش بده. چه اردوهایی رفتی؟ کدوما رو یادته؟ اردو که خمینی رو یادم میاد. کل قصه ما این بود که سر کلاس کنار هم بشینیم و گهگداری چرت و پرت بگیم و زنگ تفریح آتیش بسوزونیم و تو سرویس آواز بخونیم. بعدش هم هنوز کولر رو از صندوق عقب در نیاورده یا چنگال رو توی ظرف ماکارونی نتابونده به همدیگه زنگ بزنیم و بپرسیم ببخشید منزل فلانی هست؟ اما تهش ما خونه بودیم. برای همه ما اردو یه اتفاق عجیب و خاص بود. شاید عجیب ترین تجربه روتین دوران مدرسه. یه جور پا را از حد فراتر گذاشتن قانونی، یه مجوز برای بیشتر با هم بودن. حالا بین همه این اردوها اون اردو یه چیز دیگه بود. خیلی خوش گذشت، خیلی فوق‌العاده بود. مشهد سوم راهنمایی خیلی کوپه قطار رو با گرم کشیدیم و 2 تا ردیف پایین 2 تا ردیف بالا مافیا بازی می‌کردیم. یهودن از همون سمتی که اون کوپمون بره در ما باز یه مرد از سبا اینجاش خون بود. گفت دهنتون رو سرویس. آقا من میخوام بیام. روح مایکل جکسون دیدی سالا؟ آره مهدی زاده میتونه. اصلا نگاه کن. آقا ساکت باش. دارم میارمش. خفه شو بغلی اون خوابم. چرا منو میگی؟ بابا بده به اسد ببینه. نکن دیگه پیموناتیان. اسد بیا پایین ببین. یه بار گفتم. ببین بیا تو. مسخره واسه من نگاه کن. مهدی زاده رو آره من دیدمش. آره ببین داره دفاعی درست. چی درست؟ خوراکی ها بردی برامون یه فیلم روح مایکل جکسون بردی آقای میگن روح مایکل جکسون تو خونه خودش. Hey
فقط نگاه کنید دقت بله او آخرم روی موج انگار رد میشه. خاطر یکی از مشهد سوم هنوز بگم تو خاطر خیلی از بچه‌ها مونده پرسیدن من از روح بود، یعنی ادعا کردن که ما میخوایم توی این اتاق احضار روح بکنیم. شما انگشت عمودی بگیرید عمودی نه. به آب نخور به آب نخور یه لحظه اجازه بده آقا جان شما دانشمند فقط گوش بده انگشت بذار خب نه اون نیست. خب گفتیم که اگر که روح باشه دستت باید خیس شه شما آروم فشار دست کم کن آروم فشار دست کم کن بازم بیا خیس شد من نبودم. یه قلو از این آب بخور یه قلو بچه به خاطر اینکه ما از نزدیک اسم این روح رو باید بدونیم چیه از نزدیک باید باش آشنا بشیم اینطوری اگر دستت بازم اومد بالا یعنی روح زیر اینجا پس هنوز نرفته فشار دست فشار بده آروم دست بیا بالا دیدی؟ بیا عقب‌تر یک دوسته که میگم دست کامل باید برداری یا اول دو پنجره دم پایی بود یعنی چی؟ با یه دم پایی یعنی با یه دم پایی خیلی حالا ترسیدم باید همه گفت همه دفعه رو باید این پیری دست بالا همه آقا چه سیستم آقا روح یعنی نبودی دم پایی بود شاید بیابی همه نشتید آخونده با حالتر شما نهیدم بیچاره فکر واقعی امتنان کن حالا روح کجا بوده که بخواد بپره بره بابا من بودم با درم میشکستم برم یکی از قشنگ‌ترین خاطرات بیدار شدن‌های صبحمون بیدار شد صبح شده خدا نماز بخون بدو خدا نماز بخون اسمش جشن تکلیف بود. جشن ترک کودکی. قشنگ بود. به خصوص با هم بودنش. انگار داشتیم با هم وارد یه لول جدید می شدیم. پدر چند نفر از بچه ها هم بودن. بابای منم. راستش برای پیدا کردن این عکس‌ها مجبور شدم یه درایو کامپیوترم رو ریکاوری کنم و همراه اینا یه سری عکس دیگه هم پیدا شد. عکسای بچگیم. عکسایی که توش موهای پدرم هنوز سیاه بود. فکرشو که میکنم دلم نمیخواد بچگیمو ترک کنم. دوست ندارم هیچ تار مویی از پدرم سفید بشه. دلم میخواد همیشه تو همین لول ببازم و گیم اوور بشه. لعنت به نوستالژی. چاره ای نیست. حسرت گذشته سودی نداره. شاید کار درست اینه که این پسر بچه ها رو لای آلبوم‌ها و گالریا جا بذاریم و بین بیتای درایو و فایلامون مثل مرده ها دفن کنیم. اون پسر بچه ها قد کشیدن. صورت‌ها جوش زدن و سیبیل در آوردن. صداهای کودکانه که هیچ. دیگه حتی خبری از اون صداهای خروسکی هم نبود. به همین راحتی بچگی ما رفت و مثل یه بادبادک تو آسمون گم شد. یکی بگیره حالا میاد تو با میاد یکی از دور بیرم
سلام به همه بچه‌های نوجوانی. اینجا برنامه نوجوانیه، برنامه خودتون. اومدم اینجا تا یه دقایقی رو با هم باشیم، با من همراه باشیم. ساله ساکن اصفهان. من بعد دو تا از دوستانم آقایان فرهادی و زمانی از سال 89 تصمیم گرفتیم به ساخت این دستگاه مختصات سه‌بعدی. مقامایی که ما با این مختصات سه‌بعدی تونستیم کسب کنیم در سال 90 مقام اول جشنواره نوجوان خارج. بسم الله الرحمن الرحیم. من علیرضا دری هستم، دانش آموز کلاس دوم مدرسه راهنمایی شهید جی. من عرفان فرهادی هستم، دانش آموز دومه. ما میخوایم یک فلش بسازیم که بتونه در مقابل ویروس‌ها مقابله کنه و نذاره که ویروس‌ها بین کامپیوتر جابجا بشن. طرحی که ما داریم طرح تابلوی مختصات سه‌بعدیه. این طرح به این منظور پیاده شده که دبیرای ریاضی و دانش آموزا بتونن به راحتی اون منظورشون رو راجع به مختصات به همدیگه برسونن. به وسیله مختصات X, Y, Z که به وسیله چوب ساخته میشه و روش با روکش آهن پوشیده میشه که برای مغناطیسی کردنش آهن رو با بهش بچسبه. با تشکر. من امیر زمانی و عرفان فرهادی از دوره راهنمایی با هم آشنا شدیم، بغل هم نشسته بودیم و از همون موقع دوستیمون شروع شد و هر وقت می‌خواستیم کار درسی بکنیم با هم بودیم. این کار اجرایی که کردیم مثلا همین تخته مختصات با هم بودیم. به نظر من چون که عقیده های ما یکی بود و سطح درسی ما توی یه سطح بود و خانواده هامون از نظر اجتماعی توی جامعه توی یه سطح قرار داشتن، ما تونستیم دوستیمون رو تداوم بدیم. با خیلی از افراد دیگه دوست بودیم اما با اونا دوستیمون به این قدر تداوم نداشت که تا 5 سال ما این دوستی ادامه بدیم. موضوع امروز برنامه‌مون یه موضوع خاصه. موضوع امروز برنامه مسیر زندگیه. دوستی ما حتی از 5 سال هم فراتر رفت. ما بازم رفتیم خوارزمی که خب اون البته یه قصه دیگه است. به وسیله بخار ما یه پرده ایجاد می‌کنیم که می‌تونیم ویدیو پروژکتور تصویر نمایش بدیم و می‌تونیم با این همونطور که رفتیم پیدا روش متن بنویسیم، عکس نمایش بدیم و کاری که با اطلاعات به هوشمند انجام بدیم. اما این آخرین طرح ما بود. سالهای نوجوانی اوج گرفتند و اگه یه چیز درست تا به حال از صدا سیمای احمق ما پخش شده باشه اینه که بله شما نوجوانی رو دست کم گرفتید. خوشگل شدی امشب، خندت شکره، لبهات عسله، مثل گل شدی امشب. غروبا چراغا میشه روشن خیابون، عاشقا مثل ما میان از خونه بیرون، دخترا پسرا تبش تو دلاشون، همه جا یه صدای خنده هاشون. شیری شیرینا خانوما خوشگل شدی امشب، خندت شکره، لبهات عسله، مثل گل شدی امشب. چه خوشگل شدی امشب، چه خوشگل شدی امشب، چه خوشگل شدی امشب. به چشم من یه خوشگله اونم تو باغ عشق یه تک گله اونم تو، اگه فقط یه مجنونه اونم من، از عشق تا یه دیوونه اونم من، از عشق تا یه دیوونه اونم من. شیر شیرینا خانوما خوشگل شدی امشب، خندت شکره،
لبهات حسنه مثل گل شدی امشب چه خوشگل شدی امشب. نوجوانی کار خودشو کرد و ما از هم دور شدیم. یکیمون رفت تجربی، یکیمون به این جور کارا ادامه داد و یه تیم جدید جمع کرد. یکیمون هم به خاطر تشابه فامیلی زد به سرش. اسکار به یه فیلم ایرانی داده شد. Here are the nominees for original screenplay. Michel Hazanavicius for The Artist. Woody Allen for Midnight in Paris. I'm having an insight now. It's a minor one, but it explains the anxiety, my dream that I had. What are you talking about? Adriana, if you stay here though and this becomes your present, then pretty soon you'll start imagining another time was really your, was really the golden time. Yeah, that's, what the present is. It's a little unsatisfying because life's a little unsatisfying. Ashghar Farhadi for A Separation. And the Oscar goes to A Separation, Iran, Ashghar Farhadi. سلام به مردم خوب سرزمینم. که در کنارش تغییر شده کار میده که هر مختصاتی خاصی وارد می‌کنیم. اون تخته مختصات سه‌بعدی هنوز توی مدرسه راهنمایی هست. خوبه که از آدم یه چیزی باقی بمونه، هرچند نمیدونم چقدر بهش محل میدن، اما میدونم اونجاست، با اینکه از رنگ و رو رفته، درست مثل دوستی ما جمع فوق‌العاده‌ای بودیم، اما دوست شدن و دور شدن از هم تجربه عجیبیه، به خصوص اگه بین چند نفر باشه. راستی چی میشه که یه گروه دوستی تشکیل میشه؟ کلاس افتادیم مجموع مسابقات مختلف که ایجاد می‌شد از لحاظ درسی و همین این رقابت باعث یه رفاقتی هم شد. آره من و تو که داره از راستش واقعا همین الان چندان با هم رفیق نیستیم. یه دیگه یادم نمیاد. بعد که به دبیرستان رسید اول دبیرستان که باشم وارد من وسط نقش کسب گذاشتم. من وظیفه دیگه داشتن گروه هم دیگه آقا خیلی سری هم هستن مثلا میخوان ادای باحالا رو در بیارن. بازش شده. گل یا پوچ. گل یا پوچ. که بازارچه خیریه قرفه داشتیم. من و خاراز بکنم و موسیقی بودیم قرفه گدایی. من و علی محمد یه بار نقاشی شراکت با هم دیدی رو کار این علی که میگه همون علی صفاره، همونی که توی فینال فوتبال راهنمایی لوش داده بودم و اونم وقتی ما باخته بودیم دور من حلقه شادی زده بود. حالا با هم تو بازارچه خیریه یه غرفه ویدیو کلوب زده بودیم و چند وقت دیگه یه فیلم 1.5 ساعت میساختیم. کی فکرشو میکرد؟ همون فیلمی که با هم ساختیم در جستجوی شکیب شاید تنها چیزی بود که همچون حال داده بود. هنوزم دوستش دارم. واقعا در آینده هم دوستش خواهم داشت. Hey Mario, the plans are ready. I'll be there. یه بار یکی عقب من زورگویی زمین فوتبال دبیرستان پر شده بود، عادلمون یه زمین فوتبال می‌خواست اینا دعوا شد پشتی هم در اومدیم. یکیشون یه عقب من گرفت، گلش دادن، یه دو سه تا قرض از این کارا دیگه آره و خیلی افتخار این رفاقت. Gather ye rosebuds while ye may. The Latin term for that sentiment is carpe diem. Now, who knows what that means? Carpe diem. That seize the day. دوران رفاقت 7 سالتون و اینا. امیدوارم که خیلی زود کل بشه و متاسفانه همینه همیشه بوده. کم میشد ولی آره کم میشد ولی همیشه بوده. قطع نمیشد. عادت کرده بودیم به هم دیگه. عادت کردن. شاید همین جواب مسئله رفاقت باشه. البته خب نظر همه این نیست. I'd like you to step forward over here and peruse some of the faces from the past. You've walked past them many times. I don't think you've really looked at them. در کارگه کوزه‌گری بودم دوش
دیدم 2000 کوزه گویای خموش، هر یک به زبان حال با من میگفت خودم، آراد، حسین، متین، علی 5 تا شروع کردیم بازی کردن. یه مرده از توی ساختمون اومد بیرون. مرد خب دید ما استیل حکم 4 نفر نشسته بودیم، منطقه فهمید داریم بازی می‌کنیم. یکی از بچه‌ها بلند شد در رفت. متین بلند شد در رفت، یه 10 قدم دیگه اومد، مثلا 15 قدم با فاصله داشت. همه ورقا رو هر کسی هر چی داشت از رو زمین و دستمون جمع کردیم، دویدیم و به سمت پایین دویدیم، یعنی دقیقاً خلاف جهت مدرسه دویدیم و جدا هم شدیم. خاطره جالبی واقعاً تو لحظه خودش، نه الان بگم لذتی واقعاً بر من داره، فوق‌العاده کار احمقانه‌ای بوده می‌کردیم، جوونی و جاهلی بوده، ولی تو لحظه خودش واقعاً لذت‌های خودش رو داشت. You know how everyone's always saying seize the moment? I don't know, I'm kind of thinking it's the other way around. You know, like the moment seizes us. Yeah, I know. It's constant. The moments, it's like it's always right now, you know? من بیمه ناب زیستن نتوانم، بی باده کشید بار تن نتوانم. من بنده آن دمم که ساقی گوید یک جام دگر بگیر و من نتوانم. شیراز سنه 745 هجری قمری، مهد تمدن و شهری پیشرو در علم و هنر. همزمان با تصرف شیراز به دست شاه شیخ ابو اسحاق مینجو، دورانی جدید در تاریخ این ملک رقم خورد، به طوری که خطیبان، شاعران و هنرمندان و دانشمندان از گوشه و کنار ایران به سوی دربار او می رفتند تا از خوان نعمات او برخوردار شوند. شکوفایی علم و هنر باعث شد که مورخان و جغرافیدانان آن را دارالعلم نامیدند. اما همچون هر ملک دیگری، سلطنت ابواسحاق اینجو هم از گزند رقیبان و دسیس چینان در امان نبود. به گواهی تاریخ، پیر حسین زورگو، یاغی باستی و اشرف چوپانی هر کدام ضرباتی را به خاندان آلنجو وارد آوردند و سرزمین‌های تحت هدایت این سلسله را محدود کردند. با این حال اقتدار و مقبولیت اجتماعی ابواسحاق سبب شد تا امرا و وزرای ممالک اطراف به اطاعت او در آمده و این فتنه ها دفع گردد. پس از دفع فتنه ها، ابواسحاق با تمرکز بیش از پیشی به امر مملکت داری مبادرت کرد و گشایش فرهنگی، علمی و اقتصادی فراوانی را پدید آورد. نقل است که او در این زمینه از پادشاهان هند تقلید می‌کرد. به گواهی تاریخ دیری نپایید که با ظهور مبارزالدین محمد مظفری در یزد، چالش‌های بزرگتری برابر ابواسحاق پدید آمد.
اقدام مبارزالدین برای اخذ مالیات از ممالک جنوبی فارس سبب بروز چندین جنگ میان این دو شد که با شکست ابو اسحاق همراه شده و در نهایت با اعدام ابو اسحاق در میدان سعادت شیراز سلسله آل اینجو به پایان رسید. پس از مرگ شیخ ابو اسحاق، خواجه شمس الدین حافظ در رسای او این چنین سرود: راستی خاتم فیروزه بو اسحاقی خوش درخشید، ولی دولت مستعجل بود. در مورد سمپات خیلی حرفا میشه زد. هم از خروجی ها و افتخاراتش گفت، هم میشه از برند شدن اسمش و آسیباش گفت. خیلی هم این حرفا رو زدن. ما اما چی باید بگیم؟ کاسخ کدوم طرفه؟ بعد کلا فرام کردم هم دیگه باز میکنم. هر نفر میتونه اونو واسه خودش از هر کیسه یه تعدادی سنگیزه داره. بعد نفری میبره که آخرین سنگیزه ها رو برداره. یعنی کسی که دیگه نتونه سنگ برداره از این کیسه آقا. حالا نفر ببینیم چه جوری میتونیم باز ببره. دوم باشیم ما هر کاری اون میکنه ما دوم باش خب باز به کاغذ بده مثلا بگو 20 تا 20 هم چی توی یکی 15 تا توی یکی 20 تا خب برو خب من 5 تا از 20 تا برام دارم میشه 15 منم 5 تا از خب میشه 15 ده من 5 تا از 15 برام دارم میشه 10 ده نفر 5 تا از 1 2 میشه 10 5 تا برام میشه 5 یه حرکت من 4 تا از 1 بردارم میبازی چه 5 و 1 من 4 تا از اون هم دارم نه وایس این تو این راهش نیست میریم حالا میگیم. کارسوق ریاضی رو واحد پژوهشی مدرسه برگزار میکنه. کارسوق جایی بود که فکر کردن یاد میگرفتیم، مسئله حل کردن رو تمرین میکردیم و مهمتر از همه بهمون خوش میگذشت. بچه‌هایی که هر سال 2-3 روز میومدن کارسوق و بچگی میکردن، چند سال بعد با یه مدال المپیاد توی کارسوق درس میدادن. کارسوق بهترین بود. به نظرم چیزی از سمپات که باید در موردش صحبت کنیم همین ساختارشه. همین مسیری که بچه‌ها توش طی می‌کنن. باید از این حرف بزنیم که مهدی علیخاصی اول راهنمایی به سختی میتونستی کامپیوتر رو روشن کنه، اما دوم دبیرستان یه تنه سایت مدرسه رو بالا آورد. باید از کارسوقا و مسابقه پرتاب موشک و جشنواره نرم افزار و واحد پژوهشی و کتاب فیزیک از اول و کنگره قرآنی و کارگاه علوم و هنر و سمینار علوم و فنون حرف بزنیم. اما همین آموزش خوب و اندکی عدالت آموزشی. یک روز من و سرگروه هم و جلسه گروهی مجمع فرهنگی شهید ژئی مجموعه فرهنگی که هر سال دانش آموزا تو قالب گروهایی که سرگروهشون یه دانشجوی فارغ التحصیل مدرسه است مجمعی بودن رو تجربه میکنن. منظورم اینه که مجمع وصلیه نه وصفی. مستندسازی بشه. حالا حرفم میخوام رو کاپوس چنده بگم طولش ندم. چه مهمه ما توی حالم نیم چیه که اصله ما اصلا را داره ما هست و واقعیت های حال ما داره. به مجمعی که فکر میکنم یاد 3 تا چیز میافتم: عمیق، با نشاط و پشتیبان. هنوز زمزمه کردن دعای عرفه تو غروب کویر تموم نشده که چند تاشون از سر و کول همدیگه بالا میرن. ماتریالیست دوباره آفتاب مهتاب فرامسون سواری کتلو بیا ماتریالیست سواری حالا حالا
بهتون بالا از زور آلیس نیافتی تو به من نگفتی توتالیته فمینیسم غلبه امپریالیسم اتحاد رئالیسم نه علیه فاشیسم اتحاد رئالیسم نه علیه فاشیسم سرگروه موجود عجیبی، آدمی که از جوونی و کلی فرصت دیگه میزنه تا به یه سری نوجوان تو حساس ترین زمان زندگیشون کمک کنه. اما فقط این نیست. آقا در جستجوی شکیب سکانس چندمه؟ سکانس یکی مونده به آخر. سکانس یکی مونده به آخر. 3 برداشتی 2 1. بدون حمایت مجمعی عمرم میتونستیم اون فیلم رو بسازیم. نه که خود فیلم مهم باشه، اما مهمه یه کاری کرد. This one moment. It's what I want in a relationship, which might explain why I'm single now. Haha. It's kind of hard to. It's that thing when you're with someone and you love them and they know it and they love you and you know it, but it's a party and you're both talking to other people and you're laughing and shining and you look across the room and catch each other's eyes, but not because you're possessive or it's precisely sexual, but because that is your person in this life. And it's funny and sad, but only because this life will end, and it's the secret world that exists right there in public, unnoticed, that no one else knows about. It's sort of like how they say that other dimensions exist all around us, but we don't have the ability to perceive them. That's what I want out of a relationship. Or just life, I guess. Love. Blah. I sound stoned. I'm not stoned. Thanks for dinner. Bye. Oh. ما از زندگی لحظات عمیق را می‌خواهیم. آن لحظه ناتوانی در گرفتن جام دیگر را. دقیق یادم نمیاد اینو کجا خوندم یا کی فهمیدم. شاید تو تفسیر یه شعر یا نقد یه فیلم. شایدم یه روز که بعد از یه مسابقه ریاضی با دوستام کنار زاینده رود می‌دویدیم. یا یکی از روزهای خیریه مدرسه، یا یکی از زنگ تفریح‌ها که به گلیا پوچ می‌گذشت. یا شایدم یکی از کلاس‌های کارسوق. محرمای هر سال ما مجمعیای یه خیمه میزنیم توی مدرسه. همه کاراش هم از درآوردن محتوا و طراحی سن تا کشیدن غذا و درست کردن دوغ و حتی بستن داربست رو هم خودمون انجام میدیم. بزرگ و کوچیک، دانشجو و دانش آموز. اینو دقیق یادم میاد. سال 3 شب آخر به خودم اومدم دیدم داره میگذره. داره تموم میشه. من دیگه هیچ وقت این لحظه خاص رو تجربه نمی کنم. من دیگه هیچ وقت دانش آموز بودن رو تجربه نمی کنم. یهو انگار یه دستی داشت من از قلعه لحظات بیرون میکرد. آقای ویلیامز در نقش معلم ادبیات، آقای وودی آلن، آقای لینکلیتر، آقای خیام، حتی شما آقا یا خانم سمپا. من حسرت گذشته یا آینده رو نمیخورم، اما میدونم قدر لحظه و حسرت رفتنش هم ارزن. میدونم ما که هیچ لحظه هم ما رو در نمیابه، درک نمیکنه، سیز نمیکنه. لحظه ما رو تصرف میکنه و بعد دور میندازه. قیمت زندگی در لحظه حسرت و حسرت و حسرت. اما چاره چیه؟ جز رفتن. به سوی حاصلم میروم ولی شکست بالم میروم به دامن سحر میروم به آخرین سفر میروم
خیابون مدرسه ما مسیر جالبی داشت. از کوه صفه که پایین می اومدی اول راهنمایی بود، بعد دبیرستان، بعد دانشکده علوم پزشکی، بعد پادگان، بعد بیمارستان، بعدم یه قبرستون. انگار همه چیز از قبل برنامه‌ریزی شده بود. سال کنکور رسیده بود و آقای کنکور برای ما برنامه‌های دیگه‌ای داشت. ما هم تن دادیم بهش. مجبور بودیم. برچسب سمپادی بودن اغلب راههای دیگر رو از جلوی پامون برداشته بود. و دوران 7 ساله مدرسه ما تمام شد. مثل هر چیز دیگه‌ای که تمام میشه. مثلا همین فیلم که داره به انتهاش نزدیک میشه. خیلی چیزا توی این 7 سال تغییر کرد. خیلی چیزا هم نه. ولی همش به خاطر اینه که 7 سال زمان زیادیه. خیلی زیاد. گفتش که بابا جون آبو بریز همونجا که میسوزه. چه خبرتونه؟ کجا رسیدن؟ چه خبرتونه؟ همچون آوایی در کوهستان. متاسفانه قصه نخور پتری، بالاخره یه روز خوب میاد که من و تو رو هم یکی پیدا میکنیم. ای بابا سنجی اینجا رو نگاه، ببین خاله رعنا چی درست کرده، ماکارونی. بازم بکشم. به خاله جون حسابی خجالت دادی، خسته نباشی. قابل نداره. بفرمایید تو رو خدا. کدوم تو؟ اردک تک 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 اردک اردک تک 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 اردک. و بالاخره مسئولان از 75 دقیقه کوتاه اومدن و گفتند سرانه مطالعه ایرانی‌ها 18 دقیقه و 47 ثانیه است. پیج تنپه تصویری، دنده صوتی و خلامصب لمسی مزاحمتون میشم. این کودک مبتلا به یرقانه، پدرش هر شب بهش تجاوز میکنه و مادرش یه سوری بذارم همه بفهمم ما نشستیم آره. نه که مهم نباشه، اما مهمترین چیز نیست.
و قطعاً اون چیزی نیست که باید از ما به یادگار بمونه. پس ولی جدی ازمون چی میمونه؟ ابر آمد و زار بر سر سبزه گریست. ابر آمد و زار بر سر سبزه گریست. بی باده گل رنگ نمی شاید زیست. بی باده گل رنگ نمی شاید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست؟ تا سبزه خاک ما تماشاگه کی؟ حق با آقای خیامه. امروزمونو ببین، دوستای جدیدی پیدا کردیم که درسته متفاوت، ولی بعضا بیش از دوستای قدیمیمون دوستشون داریم. حالا دیگه سهممون از هم فقط ساییدن انگشتش از روی موبایلمونه. Watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air. البته هنوزم متفقاً دهه فجر رو یه جور دیگه دوست داریم. شورت کنی سپاس کو خیلی نرم و ریز بگاس فیلکس و نیش باس اگه گیر داد بگیر روش تیز بگاس جب نده داشتم بذار بینم چیه داستانش استیلو ببین یارو خود پاسداره دوتا میدیم قضیه میشه ماسمانش را که نهایتا داشتم خوابه توی پاسکار چهت نگو امین داره میادش براق شما براق یا علی نترس براق یا علی من قیدا بسناش نیمی اومدم سپاه ما زاودان شدن شوق سفر نگاه ما رفت آرزو زمین از ترانه ها رافته های زندگی زده جوانه ها این پیروزی حق با آقای خیامه. اکثر ما با خاطراتمون دفن میشیم و 30 سال بعدش هم کاملا فراموش شدیم، با همه لحظه ها و چیزای نوستالژیک و حسرت برانگیز و زیبای زندگیمون. و خب این دنیا همینه، نباید بهش دل بست.
چی کار باید کرد؟ نمیدونم. فعلا میخوام با دوستای قدیمیم گلیا پوچ بازی کنم. نه بذار خرابش کنیم. بذار قبل از اینکه جمعه بشه این فیلمو از اون چیزی که تا الان دیدینم آشفته تر کنم. خب اغلب بخشای این فیلم همون سال 95 یا 96 ساخته شد و امروز 10 دی 97. بیشتر از 2 سال و نیمه که من دارم این مستند رو میسازم و راستش هنوزم نمیدونم باید چی کار کرد. اما میدونم که شرمندم بابت این فیلم. من شرمندم که 2 سال از عمرم گذاشتم که یه مستند بسازم در مورد خاطره و نوستالژی وقتی یه بچه کنار گوشم از درس خوندن محرومه. از تجربه مدرسه رفتن محرومه. من شرمندم که مدرسه ما یه تالار افتخارات بی استفاده داره ولی یه مدرسه توی سیستان و بلوچستان هستش که بچه‌ها توش آب خوردن ندارن. من شرمندم که حرف زدن از محرومیت این بچه‌ها وسیله ناجور فیلمه. من شرمندم که جرأت اینو ندارم که جمعه فیلممو پاک کنم و درست و حسابی به این مسئله بپردازم. من شرمندم که محصول و جزئی از این سیستم آموزشیم. و لعنت بهم که فقط شرمندم. سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سلامت بفرستید. صرفا رو با هم نزد. دستتو بده به صرفای بغل دستی. بابا خفه شو. شب سیاه و چشم بین، شب سیاه و سایه انسان، شب سیاه و باد و بار، شب سیاه و ماه آن نرو به من
حالا بعد از شنیدن این کلمات اولین کلمه‌ای که به ذهنتون میرسه رو بگید. مدرسه. جای دوست داشتنی. ای دوست بیا تا غم فردا نخوریم